یک می‌دانیم که صدها سال شده و بر ما بانگ می‌زند که یک جای کار می‌لنگد. در این حال هماره با ما همراه و قرین بوده است و عالی‌ترین مقام است در انسانیت و نشانی از نیکخواهی، دادگری و رشد ما. ملت بزرگ ایران زمان بیداری فرا نرسیده است. آگاه باشید و به یاد آورید که پادشاهان ما خود را انسان و از برای انسانیت خواندند و دردشان مردم و سرزن ساختند، از برایش یاوه های بسیار بافتند و از برای او همه را سر می برند. سراسر به کینه ورزی و نفاق روی داشتند و در وصف آفریدگار بزرگ به فریب نگاشتند تا جان و مال و تن و روان و ناموس ما را به تاراج برند. قوم بیدار ایران زمین، خود را از این طلسم پردگی برهانیم، خرد پیشه کنیم و بر بلندای شعور و یک دلی بایستیم تا کردگار عالم ما را به نیکی بخشد. خود را و دیارم را که گناه جز اشتباهی است و این نراشدگی، آیا این درسی دگر بود؟ آیا این برگ آزمون را به قلم تاریخ درست خواهم نگاشت؟ و چه مهربانی که از یادم نمی روی و چه خوابی که از سرم. خب بچه های عزیز، درود بر شما. جاوید شاه، جاوید خاندان، ایرانساز پهلوی و جاوید پرچم سرنگ زیبای شیر و خورشید نشان و اون تاج همیشه طلاییش. امیدوارم مثل همیشه سرفراز، پیروز و پر از نیرو و امید باشید که در راه براندازی همه با هم یک صدا جاوید شاه گویان با قدرت تمام فردایی بسیار زیبا و پرشکوه پیش رو داریم. چهارشنبه‌ای که ولادت با سعادت ابرمرد تاریخ ایران زمین، شاهنشاه آریامهر بزرگ و بزرگ ارتشداران است. بریم و بی صبرانه منتظر جناب آقای احمدی نازنین بودیم که تشریف را هم آوردن. اگر درخواستی میزدید جناب احمدی خیلی خوب بود، ولی کم باید یکم صبور باشیم بچه های عزیز. متاسفانه جناب آقای احمدی، اگر محبت بفرمایید ریکوست اون دوربین پایین رو بزنید، من شما رو دعوت کنم، خیلی جالب تر خواهد بود که ببینم میتونم از این قسمت بیارمتون. لازم نیست آقای احمدی. خب عزیزان نازنین، برنامه رو ضبط میکنیم و پرشکوه به جنگ اهرمنی میریم. امشب هم چه شبیست و چه زیباترین شبها رو ما پیش رو داریم. ماه آبان، ماه شاهان و با سعادت ترین ماه که همه عزیزان میدونید در این روزها چقدر نیرو، انرژی و پتانسیل شما براندازان مضاعف شده برای براندازی. چهارم آبان بر همگان پیشا پیش مبارک باد. درود بر جناب آقای احمدی نازنین. جاوید شاه بفرمایید، من در خدمت شما هستم. عرض ادب. درود بر شما جناب سهراب گرامی و درود بر همه خانم ها، آقایون، همه عزیزان. خیلی خوشحالم بعد از مدتی مجددا فرصتی پیش اومد و در خدمتون هستم. ممنونم از شما جناب سهراب عزیز. به هر حال قولی که داده بودم، گفتم فرصتی پیش بیاد و معذرت میخوام از اینکه نتونستم اون ساعتی که شما گفتید، چون مقدور نبود برام با کمال تأسف، ولی به هر حال گفتم این ساعت بیام خدمتتون. فکر میکنم ساعت خوبی هم باشه دیگه، حدود 9 شب 9 دقیقه ایران. بله، شب بسیار عالیه. همونطوری که عزیزان میدونید، ما معمولا توی این ساعت مردم در درون ایران توی خیابونها با دشمن واقعی کف خیابان در ستیز هستن، در جنگ هستن. منتها امشب چون فردا شب و روز بسیار مهمی است و ولادت با سعادت پادشاه عزیز ما هم هست و چهلمین روز درگذشت، نه قتل دوست این بانوی نازنین عزیز ایرانی مهسا عزیز هستش و چه تشبیه جالبی هم شده در این روز
عزیز چهارشنبه، امید داریم که بچه ها سنگ تموم بذارن. جناب احمدی بدون مقدمه بریم روی اصل مطلب، چون ما یک ساعت وقت داریم توی این لایو. این لایو مثل اون لایو قبلی نیست، عذرخواهی منم بپذیرید. اگر فرصتی شد لایو رو دوم رو هم خواهیم گذاشت، نبودم که عزیزان بسنده کنن، چون واقعا آقای احمدی سری شلوغ بود. با خواهش و تمنا بردیمش در نه خواهش میکنم. چقدر اذیت هستن یا پوشا هستن، بفهمید. من در خدمتتونم جام سورا. اگر دوستان فقط از بچه ها اگر پرسشی دارن و میخوام بیام بالا صحبت کنم، بچه های ایران من همیشه گفتم بازم تکرار میکنم، خواهش میکنم که دوربین نزنید. بچه های خارج از کشور مهم نیست، ولی بچه های داخل کشور لطفا دوربین نزنید. من از همین الان از همه خانم و آقایون تقاضا میکنم که بیاید بالا و پرسشی چیزی هست من در خدمتتونم. امشب کاملا من بدون که من یا جناب سورا صحبت کنیم در خدمت شما عزیزان خواهیم. دقیقاً. بریم پس از بچه‌های عزیز دعوت به عمل بیاریم. ضمن اینکه جناب آقای احمدی متاسفانه با حسب اینکه اینترنت در ایران اوضاعش رو همگان میدونیم اینترنت ضعیفه، اگر دیدیم نمیتونیم با بچه‌ها ارتباط برقرار کنیم سعی می‌کنیم خودمون صحبت کنیم. بفرمایید جناب. بله دوستان میتونن سوالاشون رو مطرح کنن. شما بفرمایید. بله بفرمایید دوست عزیز جاوید شاه، من در خدمتم. درود جاوید شاه، جاوید پرچم سرنگ شیر و خورشید شاهنشاهی ایران، درود بر جناب آقای رضا احمدی وطن پرست. درود بر شما. درود بر شما. دوستان سوالاتتون رو بفرمایید. آقای احمدی سوال بفرما من جوابتون رو بدم. عزیزم شما سوال بکنید. چش بفرمایید. ما که تو ایرانیم آقای احمدی، به قول معروف داریم مبارزمون رو انجام میدیم. عرضم به حضورت آقای احمدی، انرژی دارید شما به ملت دارید میدید. زنده باشه، امیدوارم که بتونید بله. فقط آقای احمدی خواهشی که دارم، جاوید چا به ملت بگو یادشون نرن. چشم. ما زندگیمون رفته 43 ساله داریم مبارزه میکنیم، نعدت بر مجاهدین، نعدت بر سرخ و سفید و سیاه که ملت گول زدن، یک مشت گدازادن وارد کشورمون کردن تو پاچه ملت. هنوزم ملت متوجه نیستن آقای احمدی احترام به کی بذارن. ما فقط شاهزاده رضا پهلوی رو داریم که بتونه کشورمون رو درست بکنه. والله هر کسی دیگه بخواد بیاد مملکت خرابتر از این بیشتر میشه. بله دقیقاً درست میفرمایید. درود به شرفتون. مرسی آقا عباس عزیز و بهت افتخار میکنم، سپاسگزارم. خیلی لطف فرمودید. بریم نفرات بعدی که وقت رو غنیمت بشماریم. عزیزم سپاسگزارم. جاوید شاه. جاوید شاه، جاوید پرچم سرنگ شیر و خورشید شاهنشاهی ایران. مرسی سپاسگزارم. جناب آقای احمدی بریم از عزیزان. سرعت لایو هم خوبه، تقریبا چیزی هست که میتونیم باهاش عزیزان رو در لایو داشته باشیم به عنوان میزبان، نه میهمان. درود عزیز. درود بر جناب سهراب. درود بر شما. درود بر جناب سهراب و جناب احمدی گرامی. درود بر شما. جناب احمدی من یه سوال داشتم که خیلی از بچه‌ها که با من دارن کار میکنن این سوالو میکنن، حالا در حد توانم پاسخ میدم ولی پاسخ شما مطمئنا خیلی کامل و بهتره. خواهش میکنم. الان یه صداتون رفت آقا مجید عزیز. عزیزم صدای شما قطع شد. خب طبیعتا باید منتظر این نوع شرایط اینا آقا دورا وقتی صدا اینطوری میشه شما میتونین قطع کنین این نفر بعدی رو صدا کنین تا آره. ایشون مجددا آنلاین بشن. آره چون مشخصه زیخ وقت بچه‌ها، ما مجبوریم. عزیزان نازنین درخواست بزنید، من الانم خیلی درخواست اومد. بله اجازه بدید من دونه دونه از عزیزان استفاده ببریم. پرنیکان اگر اشتباه نکنم تشریف بیارن. رسول زدم، امیدوارم این عزیزان یکیشون وصل بشه. دوستان سعی کنید سوالاتتون تکراری نباشه، سعی کنید پاسخ سوال رو بهتره که از آقای احمدی میخواید بشنوید تکرار نکنید. بفرمایید از اون فرمایشات اولیه. درود بر شما آقا سهراب و آقای رضایی عزیز. درود بر شما. متشکرم. بفرمایید آقای احمدی، من یه سوالی که از خدمت شما داشتم و سوال بسیاری از مردم داخل ایران هم هست،
وقتتونم زیاد نمیگیرم، اینه که چرا جناب شاهزاده به عنوان لیدر یه حالا رسانه نداره، چرا نمیتونه یه لایو بذاره و با بچه هایی که داخل ایران هستن حالا دلگرمی قوت قلبه و خیلی بهتر میشه به نتیجه رسید. من دیگه سوالی از شما ندارم، وقت میدم به بچه های دیگه، ولی شما اگه لطف کنید بفرمایید چرا خودش یه لایو نمیذاره، یه برنامه مستقیم چرا نمیذاره، فکر میکنم خیلی از شبهات برطرف میشه. مرسی، ممنونم از شما، سپاسگزارم. جاوید چا مرسی. عرض کنم حضور شما دوست عزیز همیان گرامی و سایر دوستانی که همچین مسائلی رو به حال چه پرسشی براتون مطرح میشه، اگر من و آقا سهراب تمام مشکلات زندگی حتی شخصیمون رو هم بذاریم، به اندازه یک ناخن کوچیک مشکلات اعلیحضرت نمیشه و گرفتاریاش و مشقاتی که داره با همه این شرایط. ببینید من خودم به عنوان مثال بعد از چند وقت اومدم، تازه الان تمام نگاهم رو ساعت، باید به 10 تا کار دیگه من برسم، چطوری اعلیحضرت بیان و لایو بذارن؟ بعد اصلا اعلیحضرت چرا باید این کارو بکنم؟ مگه شخصیت یه پادشاه در حدی که به تو اینستاگرام برای ما لایو بذاره؟ شما هم که فرمایشات ایشونو گوش کنید و به فرمایشات ایشون عمل بکنید، همون وضعیتی به وجود میاد، همون اثری رو داره که حالا ایشون بیان تو لایف، حالا شما فرض کنن اعلیحضرت بیان تو لایف، خب این یه مقداری دور از عقل و درایته که ما اگه بخوایم عرض کنم یه چنین مسائلی رو اساساً اجازه بدیم تو سرمون بیاد. اعلیحضرت یه جایگاه ویژه‌ای داره، نه که ایشون خدا باشن، ولی خب جایگاهی پادشاه جایگاهی نیست که ایشون تشریف بیارن در لایو مثلا به سوال رضا احمدی جواب بدن. بعدش ما اصلا سوالی از ایشون نداریم. ما چه سوال داریم؟ ما قراره که پادشاه رو ببریم ایران، تموم شد. همین. بسیاری از مطالبی که عزیزان باید از پادشاه عزیز بچه‌ها در لایو اگر انتظار داری، باید بهتون بگم پس مراتبی که در صحنه بین المللی این شخصیت مهم داره ایفا میکنه، این رو چجوری میخواید قیاس بدید؟ یه دوستی رو آوردیم بالا، اگر عنایت بفرمایند صحبت کنن من در خدمتونم. عزیزی بفرمایید، دوست عزیز بفرمایید، دوست عزیز جناب احمدی عزیز، متاسفانه ما چون با ایران هنوز کانکت اشکالی نداره، برای درود بر آقا سهراب عزیز، بیشتر پاسخ میدن. بفرمایید بفرمایید. درود بر آقا سهراب عزیز، آقا رضا احمدی عزیز بزرگوار، آقا احمد جان حالت چطوره؟ آقا سهراب درود بر شما. جاوید شاه شعار ماست، پهلوی افتخار ماست. عرض کنم خدمت عمورضای عزیزم، عمورضا این پیشبینی شما رو تو برنامه زیباتون دیدیم، توی برنامه ایران آریایی. میخواستم بازم داخل لایو هم حالا بیشتر توضیح بدید اگر میشه، با توجه به تجمع و راهپیمایی بزرگ برلین شما و تو دهنی محکم کدوم پیشبینی؟ من چه پیشبینی کردم؟ بفرمایید که پیشبینی. نه عمورضا، نه پیشبینی نه، میگم برنامه روز دوشنبه تون عرض بکنم. بله داخل تلویزیون فرمایش رادیو راهپیمایی برلین که بله من صحبتاتون رو گوش دادم. بله خواستم اینجا هم بگم که خدمتون که این موضوع رادیو راهپیمایی برلین یه تودهنی محکمی بود، پادشاهی خواهان زدن تو دهن چپ جهانی و این اسماعیلیون و این آدمایی که حالا هممون میدونیم. من می‌خواستم ببینم فیدبک این در خارج از کشور آقا رضا جان چه شکلی شد، یعنی حالا باز شما اونجا هستین چه شکلی بود و چه بازتابی داشت؟ البته بازتاباشو که حالا کم و بیش داریم می‌بینیم، ولی می‌خواستم باز حالا شما اونجا اشراف بیشتری داریم، بازتابش ببینیم چه شکلی بوده در مجامع بین‌المللی و مخصوصا چپ جهانی و گلوبالیست‌ها، و اینکه سخنرانی شاهنشاهمون آقا رضا جان اونم بخواستم فیدبکش رو ببینم که چه شکلی بود، چه بازتابی دادن رسانه های بین المللی. حالا رسانه هایی که میگم نه منظور اینتر آرچخال و من و تو این ارزلو باشو نمیگم، منظورم رسانه هایی که حالا خودتون میدونید دیگه، مثلا مثل CNN و حالا اون رسانه های گنده دنیا،
همین خواهش رو داشتم، من مزاحمتون نمیشم. خیلی خوشحال شدم آقا رضا دیدمتون. تنها راه رهایی بازگشت پادشاهی جاوید شاه. سهراب درود بر شما، خدا نگهدار. مرسی. قربان شما. عرض کنم که باستاب فرمایشات اعلیحضرت و حرکتی که بچه‌ها تو برلین و سایر نقاط جهان داشتن بسیار عالی بود. تلویزیون‌های جهان برای نخستین بار تلویزیون آلمان کاملا روی موضوع مانور اومد، خیلی به اصطلاح زیاد فیلم ها رو نشون دادن، صحبت کردن، مفسرینی اومدن و و و خیلی عالی بود. اما فراموش نکنیم که همه مسائل به خارج از کشور نباید خلاصه بکنیم و اجازه ندیم این باندی که میخوان این بازی رو راه بندازن مسائل از داخل کشور منحرف بکنن. خارج از کشور مهم نیست، خارج از کشور صدای داخل کشوره. کاری نکنید که مسائل داخل کشور، مسائل خارج از کشور سایه بیاندازه رو مسائل داخل کشور. یه تظاهراتی بود تموم شده رفت دیگه، وارد بحثش نشید که این فردا بشه دوکون، حالا میخوان 7 آبان و بعد نمیدونم 15 رجب و 12 ذی‌قعده حالا بیان کار واسمون راه بندازن. بفهمید شما دوست عزیز، من در خدمتتون. جناب احمدی عذرخواهی میکنم، من قطع شدم. حالا شما بفهمید که بعد نشه دو مرتبه. بنده این بود که در این مقطع از زمان که مبارزا هر شب دارن هر روز دارن مبارزشون ادامه میدن و به جاهای خوبی رسیده، این جایگاه که الان شعارهای ملی میهنی بدن رو خواهش میکنم یه بار بفهمونید که الان وقتش هست نیست. خیلی ها میگن که ما باید فعلا پیروز شیم تا بعدن تصمیم بگیم. اینو یه توضیح باز مجدد برای بار چندم بدید خیلی ممنون میشه. الان بدون خواهش میگم چشم، الان همه میخوان از این نمد یه کلاه برای خودشون درست کنن. شما میه هم پرستان بچهای طرفدار نظام پادشاهی اجازه ندید که از این نمد کلاهی نصیبتون نشه. چرا؟ ما هم میخوایم از این نمد کلاهی نصیبمون بشه. اتفاقا این کلاه اولا برازنده سر ماست، نه برازنده سر کسی دیگه. بنابراین شعارها باید همون شعارها باشه. حرکتی که بچه‌ها در برلین، در واشنگتن دی سی و در سان فرانسیسکو، سوئیس، عرض کنم در انگلیس، در لندن و جاهای دیگه که منچستر من نشون دادم تو تلویزیون و در برخی از شهرهای کانادا، همون حرکت باید ادامه داشته باشه. ما از سر مواضع خودمون، ما مشروطه خواهان از سر مواضع خودمون سر سوزن نباید تکون بخوریم. مثلا الان تو این 43 سال که تکون نخوردیم، مخصوصا الان دیگه باید زیر پاهامون چسب بریزیم، تو محکم وایسیم سر جامون. اگه قبلا یه ذره لغز می‌خوردیم و لیز می‌خوردیم و یه ذره بعضیا می‌موندن گفتن حالا اعلیحضرت فرمودن امروز فقط اتحاد و یه قش می‌کردیم طرف فلانی و بعد یه مثلا بوس می‌دادیم به اون یکی، و الان دیگه نه قش می‌کنیم نه بوس می‌دیم نه هیچی، مستقیم میریم جلو. رضا شاه روحت شاد، شاه شاه روحت شاد، تنها راه رهایی بازگشت پادشاهی جاوید شاه، تموم شد. محکم محکم اجازه ندید کوچکترین خللی در افکارتون، در راهتون، در روح و روان سیاسیتون، جسمتون اصلا وارد بشه. نبرد فراموش نکنید بچه ها، ما در یک نبرد بسیار مهم تاریخی هستیم. ما دقیقا برگشتیم به جریان قادسیه. اگر لو بدیم کارمون تمومه. هندونم زیر بغلتون، نه من میذارم نه خودتون زیر بغل خودتون بذارید، نه بذارید دیگران هندون زیر بغلتون بذارن. راحتتون کنم، یک جنگ بزرگ بین میهن پرستان با جبهه مقابل که هممون دیگه میدونیم جبهه مقابل کیه، تروریست و چاقوکش و مصدقی و توده‌ای و چپی و مجاهد و حسن و آخوند و حسین و شیعه و همه ریختن، تجزیه طلب و جمهوری طلبای ریز و درشت و کوچولو و بزرگ و چاق و لاغر. ما تک تنهاییم، هیچ کس هم با ما اتحاد نمیکنه، هیچ کس هم چش نداره ما رو ببینه، چون ما هم با اونا اتحاد نمیکنیم، ما هم چش نداریم اونا رو ببینیم. حالا یه 4 تا مشروطه خواهی گیج میان یه چیزایی میگن، به اونا گوش نکنید. این دغل دوستان رو اصلا کارتون مثل این حزب قلابی که واسه خودشون درست کردن این مشروطه چیه قلابی، که ببینید در طول 5 هفته است که بچهای مملکت تو خیابونا ریختن یک دونه بیانیه، یک دونه یه تیکه کاغذ این مشروطه‌شاهی قلابی ندادن بیرون، در حالی که واسه هادی خرسندی یقه درانی و شلوار درانی کردن. بنابراین کارتون رو بکنید، ما 100% پیروز میشیم، ولی این 100% فقط یه شرط داره، محکم رو عقیدتون بمونید، سر سوزن عقب نشینی نکنید، گول دشمن رو نخورین. الان دشمنان در 1001 لباس میان، لباس میش میاد، لباس بز میاد، لباس گوسفند میاد، لباس آهو خانم میاد، لباس غزال خانم میاد، لباس فرشته خانم میاد، همش لباس دروغینه. لباس و اون پوست رو بکنی، قیافه های عقرب مار عفی این شغال گراز این بی پدر و مادرها رو میبینید.
جناب احمدی بسیار سپاسگزارم. من فکر میکنم که اگه امروز به قول شما کوتاه بیایم، یه خمینی دیگه تو پاچمون رفته و این بار دیگه ایران کاملا تجزیه میشه. اولا من به شما بگم اگر این بار کوتاه بیایم طوری بشه که بریم سر قبر خمینی بشینیم واسهش فاتحه بخونیم. از خمینی بهتر برامون خواب دیدن، راحت بهتون بگم. دقیقاً. این بار کراواتی برامون خواب دیدن، اون دفعه عمامه بود، حالا کراواته. سپاسگزارم. من میرم به من بهتون افتخار میکنم. خیلی خیلی قربون شما، ممنونتونم. مرسی. عجب سوالی بود. قبل از اینکه عزیزان نازنین، درخواستاتون خیلی زیاده. خانم میترا، بانوان عزیز، یه ارجعیت به بانوان عزیز بدیم. خب این انقلاب هم میبینیم سرلوحش از عزیزان بانوان نشأت گرفت و چقدر جانانه تو کف خیابان واقعا به ما درس آزادگی، درس بزرگمنشی، درس مبارزه، درس وطن پرستی و هر درسی که شما بگید واقعا از لحاظ عرق ملی به ما دادن و خیلی خیلی جالب بود. جناب آقای احمدی عزیز، من چند تا رو درخواست زدم، امیدوارم وصل بشید. به محض اینکه یکی وصل بشه من سکوت خواهم کرد. جناب آقای احمدی، جالبه تو این برهه از زمان ما یه مصادفت عالی داریم. پادشاه عزیز ما فردا تولدشون هستن، پادشاه عزیز آریامهر بزرگ اعلی حضرت، که مصادف شده با قتل مهسا نازنین، که این رو یک قوت قلب نوستن از پیشتر بچه های درون ایران مبارزه گرار مچ کردن، یک نقطه عطفی قرارش دادن که فردا سر ساعت 12، از ساعت 12 معمول شروع میشه. اینو ما نمیگم، اینو بچه های کف خیابان بارها اعلام کردن. و جالبه تا به امروز هر فراخانی داده شده ته بعد از قتل مهسا نازنین، کلن بچه ها عهد رو وفا کردن، یعنی اومدن. امیدوارم فردا، برای فردا یک جنبندی برای فردا اگر بکنید تا عزیزان یکیشون هم وصل بشه ما صحبت بکنیم. بفرمایید. من حقیقتش فردا برام تنها چیزی که مهمه تولد اعلیحضرت و نمیخوام هیچگاه 4 آبان، 9 آبان، روزهایی که به هر حال جشنهای ملی ماست، ما احتیاج به روحیه داریم، احتیاج به این داریم که ملت ایران یه ملت شاد باشه. آدمی که شاد باشه میتونه انقلاب بکنه، میتونه تفکر سالم داشته باشه. آدمی که همش غمگین باشه و دپرس باشه، خب تدبیرش مشخصه، باید بشینه بره تو مسجد. بنابراین من هیچ وقت 4 آبانو گره نمیزنم به قتل یا نمیدونم 40، 6، 7، و امیدوارم که بچه‌ها فقط 4 آبان به تولد اعلیحضرت و به دستاورده شاهنشاه آریامهر، به خصوص در این شرایطی که پهلوی ستیزی در تمام رسانه ها به اوج خودش رسیده، 4 آبان تولد اعلیحضرت و من فقط به همین موضوع فکر میکنم. به امید خدای ایران که عزیزان نازنین جای تشکر و تقدیر رو عزیزان دوست عزیزی رو آوردیم بالا فکر میکنم. بفرمایید آقای رضا، بفرمایید اگر صدای من رو دارید. متاسفانه صدای شما قطع شد دوست عزیز، شما وصل نمیشید. علتش هم همینه که اینترنت شما بسیار ضعیفه. من چند نفر دیگه از عزیزان رو درخواست دادم، این بانوی عزیز، این آقا رو هم زدم، میهن دوست، آقای محمد رو هم زدم، امیدوارم یکی از این عزیزان وصل بشه. و که جناب آقای احمدی، بله 2 نفرم بس شد. بفرمایید دوست عزیزی، بفرمایید آقای محمد اول یا صحبت، یا این آقای عزیز به صحبت کنن که تصویرشون هست. بفرمایید دوست عزیز، بفرمایید. سلام و درود خدمت آقا رضا احمدی گل و آقا سهراب. درود عزیز. دو وطن پرست واقعا بی‌بدیل تاریخ ما که داریم میبینیم. خواهش میکنم. آرزا قبل از هر چیزی من سوالی ندارم، فقط یه مطلب خیلی کوچیکی میخوام وقتتون رو بگیرم، هم وقت شما و هم وقت آقا سهراب عزیز رو بگیرم بگم. قبل از هر چیز من فرارسیدن ولادت فرخنده والا حضرت آریامهر رو به همه ملت ایران، به شما، به همه عزیزان تبریک میگم، تهنیت میگم و این رو به فال نیک میگیرم. و اینکه مطلب من اینه که ماشاءالله اینقدر شما، ما از شما یاد میگیریم، اینقدر شما باسواد هستید تو زمین سیاست که سوالی برای ما پیش نمیاد، چون همه چیز رو کامل شما توضیح میدین. سهراب شما که شما رو دنبال میکنم و هم آقای احمدی عزیزمون،
و واقعا سوالی پیش نمیاد. فقط یه مطلبی میخوام بگیرم، وقتتونم بیشتر از این نگیرم چون دوستانم هستن میخوان ارسال بدن. این که ملت ایران، ما ایرانی های وطن پرست، مشروط خواه، مستأجر و جمهوری خواه نمیخوایم، دست نشانده نمیخوایم. ما کسی رو میخوایم که صاحب خونه باشه. ما شاه میخوایم. شاه صاحب خونه است، صاحب ایرانه. ایران الان مثل کشوری شده، مثل خونه ای که شده که صاحبشو به زور تبعید کردن، به زور بردن تو زندان و یکی اومده اشغالش کرده و ادعا میکنه که من صاحب خونم. ما صاحب خونمونو به ایران برمیگردونیم. جاوید شاه. مرسی، سپاسگزارم. سپاسگزارم. مرسی عزیزم. دوست عزیزی دیگه هم بالا بفرمایید. من نمیدونم حالا کدوم بود که صحبت میکرد. اسمتون هم میفرمودید؟ من هم جابجا کنم. بفرمایید. با درود و مهر فراوان. بانوی عزیز، شبتون سرشار از حال خوب و سرشار از انرژی باشه. من بانو مهرابه هستم، از شیراز با شما در تماس هستم. متولد 80 هم هستم. یک نکته خواستم خدمتتون عرض کنم. من آبان 98 13 سالم بود و همون روز هم من کف خیابون بودم. بعد از آبان 98 من با آقای رضا احمدی آشنا شدم، با شبکه ایران آریایی آشنا شدم و اونجا انگار هویتم رو پیدا کردم. انگار هر چقدر من این بر اون بر میدویدم، دنبال یه عطف بودم، دنبال یه چیز بودم، هیچ رو پیداش نکردم. و من توی شبکه پیداش کردم. اونجا بود که دقیقا فهمیدم من چی میخوام و دنبال چی هستم. لحظه‌ای که دردناک رو من تو آبان 98 دیدم، ولی از بعد از آبان 98 تصمیم گرفتم برم کارای کمک‌های اولیه رو یاد بگیرم برای همچین روزهایی. من رفتم کمک‌های اولیه رو یاد گرفتم و امروز بعد از آبان 98 من همچین تصمیمی گرفتم و دانشجوی حقوق هم هستم. و امروز من کف خیابون‌های ایرانم. و امروز کف خیابون‌های ایرانم و سعی می‌کنم تا اونجایی که از دستم برمیاد به ایران کمک کنم. قطعاً و بدون شک و بدون شک من خواهان حکومت شاهنشاهی هستم، من خواهان خاندان پهلوی هستم. و یه نکته ای ولی من نمیدونم چجوری الان باید بگم. بگو عزیزم، بگو. ولی یه سیه اتفاق هایی افتاد. یه من چند روز پیش یکی از دوستام داشت بهم میگفت که خاندان پهلوی به ما اهمیت نمیدن. بعد بهش گفتم تو چرا به همچین نتیجه رسیدی که به ما اهمیت نمیدن؟ این همه دارن تلاش میکنن، اینها از تمام زندگیشون زدن، بچه هاشون رو از دست دادن. بعد گفت نه، اینا اصلا حتی حاضر نشدن به بچهشون فارسی یاد بدن، نه اصلا به ما اهمیت نمیدن. خب گفتم حالا شاید مثلا بچهشون الان نتونه فارسی حرف بزنه، ولی خب میتونه که یاد بگیره همچین چیزی رو. ولی ما داریم به این فکر میکنیم که ایرانی که بنیانش داشت برباد میرفت، این خاندان نجاتش داد. خب و حالا احساس میکنم این مسئله، این مسئله مسئله‌ای که تازه دست یه سری عده افتاده میخوان از این سوء استفاده کنن. برای همین به نظر جناب آقای احمدی و ما همه عزیزان میگیم تو دهنی بزرگ رو شما باید بزنید. ما که وظیفه‌مون رو میدونیم. عزیزم نگذارید این حرف‌ها شما رو به حاشیه ببره. چیزی که شما اعتقاد دارید باید روش پافشاری کنید. ممارست برای همینه. تمرین کنید که هر سوالی، یادتونه یه زمانی توی لایو میمدن از بحرین میگفتن، شما الان دیگه دقیقاً بحرین به خاطرها سپرده شد، چون واژه‌ای بود، کلید واژه‌ای بود برای غافل کردن تفکر و گفتمانهای ما پادشاهی خواهان که نیایم روی مسئله جاوید شاه متمرکز بشیم. این مسائل رو هم شما خودتون در درون ایران از من و جناب احمدی عزیز و همه عزیزان استادتر هستید. خواهش میکنم پاسخها رو کوبنده بدید، نگران نباشید، همه ما براندازیم. براندازی تو ذات ماست. ما ایرانی ها این بار آمدیم که پایان رو به اینها تبریک بگیم و خودشون هم متوجه شدن استفاده این نوع جملات توی این موقعیت ها زیاد فکر نمی کنم جالب باشه. جناب آقای احمدی عزیز فکر نمی کنم دقیقاً درست می‌فرمایید. آره بریم از عیزان دیگر استفاده ببریم. خیلی از عیزان می‌بینم درخواست زدن، متاسفانه نمی‌بینم. آره یه نفر وضع شد. دوست عزیز تصویر کاوست کاوست عزیز. بله درود عمو تراب عزیز. آقای بزرگوار رضا احمدی عزیز بزرگوار. درود بر احمد. من صحبت کنم یا دوستان کسی دیگه میخواد صحبت کنم؟ بزرگوار
شما صحبت کن بعد نفر بعد. من آقای رضا احمدی واقعا خوشحال هستم که شما رو میبینم و خیلی خوشحالم که من برنامه‌تون رو خیلی دقت دنبال میکنم. واقعا شما بزرگواری استعداد و یه خواهشی دارم از اینکه میبینم که این همه دارید زحمت میکشید، این همه دارید واقعا خودتون رو به در دیوار میزنید که احمقای مثل جمهوری اسلامی بفهمن، اونایی که داره طرفدار جمهوری اسلامی میکنن واقعا یکم بفهمن که واقعا این رژیم دست چه کسانی افتاده. واقعا من از شما یه خواهشی دارم، اینه که لطفاً این کسانی که میدونم خود مردم خودشون خیلی عاقل از این حرفا هستن که من بخوام یه شما بخوام صحبت کنم، ولی الان وقت جنگه دوستان، جنگه. یعنی اینکه شما این نیستش که بیا شما با مش بزنید که عمامه یه شخصی بخواد مثلا فرار بکنید، این بچه بازی رو بزنید که دوستان، جنگ یعنی که دارن شما رو میکشن، نزنید میزنن، نکشید میکشن شما رو. دوستان عزیز من از شما استعداد دارم، خواهش میکنم تو هر خونه باید 10 تا 20 تا کوکتل مولوتوف آماده باشه که وقتی که چنین صحنه‌ای رو می‌بینید، ما یه صحنه رو می‌بینیم که داره بعد پنجره داد داد می‌زنه، نزنش نزنش، اونا دارن می‌زنن شما رو. چون فقط تنها راه اینه که بتونید با کوکتل مولوتوف بدون خواهر مادر اینا رو یکی کنید. تنها هدف این ویروس ما همینه. کاوه جان، این دوستان عزیزان از توی ایران، بسیار اولا سپاسگزارم از مطلب و حائز اهمیت بود، سپاسگزارم. کاوه جان بریم از ایران عزیزان رو داشته باشیم. اون دوست عزیزمون از ایران. من یه چیز دیگه بگم بزرگ، قطعش میکنم تا جناب رضا احمدی هم کسی دیگه هم صحبت کنه. دوستان خواهش میکنم گول این حرفا رو نخورید که اون چرا اینجوری صحبت کرد، چرا دختر شاهزاده اینجوری کرد، چرا اون یکی، اینا همش بازیای خود جمهوری اسلامیه. این چرت و پرتا رو بریزید دور. دوستان عزیز کسانی هستن در این فضای مجازی اومدن گفتن که خب تحصیل درد میکنم دیگه مردم نیستن تو خیامون، در صورت که دو دقیقه پیشش تو خیامون ولیعصر مردم داشتن شعار مرگ بر دیکتاتور میدادن. من فکر میکنم همین الان هم که این دوستمون بالا باشن در ایران هستن و در خیابان هستن. کاوه جان خیلی لطف کردید و بهت ممنون میشم. آقای متشکر بزرگوار، آقای رضا احمدی از شما ممنونم بزرگوار، خیلی دوستتون دارم. بهترود جاوید شاه پاینده ایران. ممنونتونم. شما عزیز بفرمایید، دوست عزیزی که بالا هستید، دوست عزیز بفرمایید. آقای سهراب بفرمایید، من دستم اینجا میکنم، یعنی بفرمایید. همون سهراب سلام علیکم، وقت بخیر، درود بر همتون. بفرمایید، شما صحبت کنید عزیز من. سلام عرض میکنم خدمت شما و آقای احمدی عزیز. مرسی. درود بر شما، بفرمایید. دو تنی تاریخ ساز ایران واقعا. دوستان من میخواستم از شما یه خواهشی کنم، من از زنجان دارم با شما صحبت میکنم. بگو عزیز دلم. بله، این مردمی که هستن عزیزم بیاین خیابون، فقط از پنجره و خیابون و اینا شعار ندین، شما باید جلوی این دشمنا بیستید. اینا کسایی هستن که 43 سال ظلم کردن، افرادمون رو جلو چشمامون کشتن، پولمون رو دزدیدن، کشور رو به غارت کشیدن، سالهای سال بالا سر ما واسدن واسه سرکوب. من از شما میخوام به خیابون بیاید، اصلا خسته نشید، این حرفا رو هم ول کنید که آقا شاهزاده بچهش خارجی یاد گرفتی. خب اینا محل زندگیشون طوری بوده که حتما باید خارجی یاد میگرفتن، چی کار میخواد بکنه که آقا فارسی الان میاد ایران هم به گولی اونا فارس هم بلدن، سخت بتونن صحبت کنن به نظر من. اتفاقا فارسی ولی خب کسایی هستن که اضافه هم بلدن، همه نگران نباشید. این افتخار ایران زمینه به کسایی هستن که به گولی هستن، این افتخار ایران زمینه به خصوص فردا روزی که واقعا این سال روز هم چهلوم مهسا امینیه، هم سال روز میلاد محمد رضا شاه پهلوی، واقعا روز فرخنده ای است. من از مردم میخوام فردا رو واقعا هم جشن بگیرن هم مبارزه کنن. درود بر همه شما عزیزان. 100 درصد من خداحافظی میکنم. اینترنت ضعیفه دیگه نمیشه سوال. من مخلص شما هستم آقای احمدی. خدا نگهدار. قربون شما. لطف دارید. چقدر ابراز احساسات رو آقای احمدی آدم وقتی میبینه، آدم کلا به وجد میاد. دوست عزیز تصویر رو ببند صحبت کن عزیز دل. بفرمایید. درود بر شما آقای احمدی و درود بر شما. بفرمایید. تبریک میگم تولد شاهنشاه رو و اینکه نمیدونم عمو رضا راست باشه یا نباشه، یه چی داشتم میخونم تو این استان نوشته بود که نماینده خامنه از شاهزاده ما خواسته که برگرد ایران. بعد من خوندم حالا واقعیت داشته باشه یا نه. اینا ببین این قد دیگه
اینقدر دیگه با آخر خط رسیدن میدونن نابودن که همچون چیزایی میان دیگه میذارن و رو چی چقدر ببین دیگه ظلم اینقدر کردن با مردم دیگه هیچ که قبولشون نداره به هر ریسمان خودشون آویزون میکنن که بتونن یه روز ده روز پنج روز خود نگه دارن این حکومتو. ما مردم ایران از همینجا میگم فقط شما هم بگین عمو رضا عمو سهراب شما هم بگین به بچه ها که اصلا کوتاه نیاین اینا دیگه میدونن خودشونن تماما ما کوتاه اینا شما اینا رو باید دوستانتون بگید ما میدونیم ما خودمون اینا رو میدونیم شما باید اینا رو به دوستانتون بگین در ایران که این رژیم دیگه به سرمنزل آخر رسیده بنابراین بیشتر باید بهشون فشار بیارید بیشتر باید تو خیابونا باشید بیشتر باید فعالیت بکنید بیشتر باید مبارزه کنید ما هم میدونیم رژیم رو به آخر ولی من آقا سهراب یه کار نمیتونیم کنیم تو خارج از کشور این شما هستی که باید تصمیم بگیرید بیشتر بهشون فشار بیارید دقیقاً عمو رضا ما همه جوره داریم به دوستانمون به همه همرزمامون میگیم اینا دیگه تمام همه هم میدونن اینا تمومن اینا تمومن چیز دیگه نمونده اینا یه تکون دیگه لازم دارم که به قول خود آقای خامنه‌ای که گفت یه جمهوری اسلامی دیگه لب پرتگاه دقیقاً لب پرتگاه فقط یه ذره دیگه فشار بیاریم تمومه درود به خب دیگه اونم دیگه وظیفه‌اش با شما که در داخل کشور جشن هم میگیریم که تو ایران تا همچو جشنی نگرفته باشم مرسی سپاسگزارم پاینده ایران جاوید چاپ پاینده ایران هم روزا خوش زنده باش خانمش داشت صحبت میکرد عزیزم ببخشید دخترم اگر صدای شما رو قطع کردم به خاطر این بود که حواسم نبود عذرخواهی منو بپذیرید آقای علی رو زدم بچه ها عزیزان نازنین این مطالب رو در برایند یک مسائلی به نام پس از براندازی ما خیلی از مسائل رو میتونیم حل کنیم خیلی ساده منطقه الان جنگ تعارف نداریم با کسی جنگ ما وسط جنگ انقلاب صدای منو میشنوی ما توی جنگیم دوستان عزیز بله بفرمایید درود دوستان آقا سهراب من می‌خواستم صحبت کنم جناب احمدی صحبت کن عزیزم صحبت کن بفرمایید دو نفر الان دارید صحبت می‌کنید آره. یکی یکی صحبت کنید آره یه نفرتون آقای علی صحبت کنن آقای علی بفرمایید متاسفانه قطع و وصل میشه آقای علی صحبت کنه همین شمایی که دارید صحبت می‌کنید اصلا صحبت کنم حواسمون هست بفرمایید فدات بشم متاسفانه من مجبورم یکیشون رو ببرم پایین شاید مقدور بشه برای اون یکی که صحبت کنه دوست عزیز شما صحبت کنید عزیز دلم جناب احمدی اینو باید بپذیریم که ما چون توی بله خب شرایط اینه اینترنت ها رو صحیح کردن خیلی هم من تعجب میکنم از بچه ها میتونم بیان گفتگو کنم چون تمام اینترنت ها رو قطع کردن بچه‌های عزیز بله بعد کردن بچه‌ها هر کدومشون هم فرصتی پیدا میکنن که میان صحبت میکنن بازم خودش انصافا خیلی واقعا دمشون گرم واقعا میدونید ما یه بخشی رو داریم نگاه میکنیم دوست عزیزی رو آوردیم بالا بفرمایید عزیز من بفرمایید درود جناب احمدی درود جناب سهراب میهن پرستان درود من یه موضوعی رو می‌خواستم بگم ببینین تهران خب رو گسله یعنی کلن تهران یه شهریه که زلزله خیز هست الان هم که دیگه همه جور تکنولوژی هست هارد نمیدونم زلزله مصنوعی سیل مصنوعی جاویدنام مانوک خدابخشی هم میگفت مردم ایران براندازی بکنین تا شما رو ایستاده دفن نکنن مترو تهران من چندین بارم گفتم به دوستان به هر کسی که میشناختم الان به یه اوضاعی رسیدن که میخوان به نظر من یه پروژه بزرگ یه نسل کشی بزرگ الان وقت این صحبت ها نیست خواهش میکنم اضطراب تو جامعه الان به وجود نیاری تمنا میکنم اصلا وارد این مباحث نشی خب جناب احمد من خودم همین اینجا مطرح کردم بله من به خاطر همین مطرح کردم نه اصلا مطرح افراد... نکنی نه اشتباهه یه چیزایی نباید مطرح بشه مثل که بعضی از دوستان ما از اعلیحضرت طوری دفاع میکنن که بهتره که اصلا دفاع نکنن میدونید یه مسائلی رو نباید مطرح کرد الان اگه چهار نفرم اینو ندونن
شما میدونی 2004 نفر هم میندازی. جمهوری اسلامی خیلی غلط میکنه، خیلی بیجا میکنه که بخواد زلزله مسئولی را بندازه، بعد اون موقع کون با یکونشون میکنی. نه کارشون از این حرفا گذشته، اینا دیگه میدونن رفتنی هن. نه با سیل، نه با زلزله، نه با این مسائل، نه با این مسخره بازی ها نمیتونن نماینده های خودشون رو بفتن این ورنور تو اینستاگرام و تو تلگرام و اینا که بینی همچین مظلوم شما نیستی یا بینی همچین شایعاتی رو پخش بکنن در بین مردم. این حرفا رو اصلا نزنید و من متاسفم از این که میبینم جامعه ایرانی هنوز اینقدر سیاسی نشده که بدون هر حرفی رو هر جا نباید بزنه. من در خدمت آقای سهراب. دوست عزیز شما بفرمایید. جاوید خب آقای سهراب، آقای احمدی، موضوع دیگه این دانشجوامون هم به نظر من باید به خیابون بیان، چون اون سری هم همین خیابون اومدن. دانشجوها از تو دانشگاه ها اومدن تو خیابون ها، ولی دانشجوها در خط رژیم هم. دانشگاه تحت کنترل سپاه پاسدارانه، هیچ وقت وارد بازی دانشجوها نشین، چون همین دانشجوها بودن که شماها رو از تو خیابون ها کشیدن توی دانشگاه ها. از موقعی که دانشگاه اومد وسط یه مقداری کف خیابون ها شل شد، وارد بازی دانشجو نشین. اینا دانشجوهایی نیستن که شما بخواید بهشون امید ببندید، اصلا و ابدا. دانشجویان جمهوری اشغالگر اسلامی میخوان ادای دانشجوهای دوران پادشاه رو در بیارن و قیافه های به خودشون روشن فکر بگیرن و بگن که مشروطیت یه چیز کهنه است، بر نمیگرده، ما جمهوری میخوایم. همشون هم تحت کنترل سپاهن. از هر 1000 تا دانشجو شاید 10 تاش اینا انسان های میهن پرستی باشن که اونا متاسفانه نمیتونن اظهار نظری بکنن، بقیهشون همه وابستن. اینا کسانی هستن که خودتون که بهتر میدونید، خانواده هایی که سهمیه دارن و خانواده هایی که با دل دوزی بچه هاشون به دانشگاه فرستادن، انسان هایی که شرافتمندانه به عنوان دانشجو وارد دانشگاه شدن تعدادشون خیلی کمه، چون نه وسعشون میرسه و نه پارتی دارن. بنابراین وارد بحث دانشگاه نشید. دانشگاه مرکز فساد و به نفع جمهوری اسلامیه. تا زمانی که از توی دانشگاه ها، از بین دانشجویان شعارهای میهن پرستانه در رأسش رضا شاه روحت شاد و نشنیدید، اصلا وارد بحث دانشگاه نشین. یادتون نره که همین دانشگاه خاتمی رو به شما تحمیل کرد، همین دانشگاه بحث بد و بدتر رو راه انداخت، همین دانشگاه اومد روزنامه سلاما بی خودکی علم کرد، همین دانشگاه بود که تمام تظاهرات رو کشید به خوابگاه، همین دانشگاه بود که اومد گفت بنفشه و نمیدونم سبز و قرمز و فلان. این دانشگاه همیشه ضرر زده، همیشه ضرر زده. اصلا وارد بحث دانشگاه نشین. تکلیف ایران توسط ملت ایران، توسط خود شما جوونا تو ایران مشخص میشه، نه توسط دانشگاه، نه توسط فوتبالیستای دروغینشون، نه توسط باند مهران مدیری و نه توسط هنرگنداشون. دلتون رو به این خوش نکنید فلان خواننده و فلان هنرپیشه جمهوری اسلامی روسریشو برداشته اومده یه زر زیادی زده، اصلا و ابدا. اینا همشون مزدورن، همشون خائنن، به هیچ کدومشون اعتماد نکنی. کسی که پیرن جمهوری اسلامی رو تنش بکنه بره اردوی تیم ملی خودشون، این نمیتونه میهن پرست باشه، ولی اینکه به چهار تا شعار دروغکیان بهتون بده. سعی کنید یه مقداری آگاهانه با مسائل برخورد کنید. نه دانشگاه و نه هیچ کدوم از وابستگان جمهوری اسلامی نمیتوانند، چون بنیادشون اینطوری نیست، سرشتشون اینطوری نیست. مثل این کسایی که تو خارج از کشور الان راه افتادن، چرا خلا گرفتن، مثل گوگوش و داریوش. گول گوگوش و داریوش رو نخورید، گول اینا رو نخورید. اینا کسانی بودن که هفت جد و آبادشون بالشون رو بستن، حالا توسط همون اربابانی که 50 سال در ایران مخ ملت ایران رو با مزخرفاتشون پر کردن، حالا توسط همون اربابان اومدن وسط. وگرنه دیگه نسل جوان ایران، نسلی که امروز تو خیابون هاست، اونا چه خاطره ای با داریوش و گوگوش دارن؟ چه خاطره ای دارن با اون چیزهایی که ما اون موقع دیدیم؟ هیچی. پس چرا اینا دیگه صحنه رو بل نمی کنن؟ چون مامورن، ماموریت دارن. اگه پرسش دیگه داری من در خدمتتونم. اگر سوالی نداری یه موضوع بفرمایید. یه موضوع دیگه که خب یه ربطه به همه چیز داره و به همه جا داره، همین همایش برلین که میهن پرستا رفتن یه حماسه درست کردن، اما مجری اون تریبون، اون مثلا سیما ثابت، همه تلاششون تو رسانه این بود که این کاور بشه، خب که نشد. اما چیزی که هستش این ماجرای دانشجوها، شما فرمودین دانشجوهای جمهوری اسلامی ان، اینا من میگم دانشجوهای چپگرا و شستشو مغزی شده. ببینید شما میخواین روشون بذارید، اینا دانشجوهایی هستن که توسط فرقه تبهکاران تحت کنترلن که در رأس سپاه پاسدارانه. اطلاعات کاملا بازی دانشجوها بازی وزارت اطلاعات جمهوری اسلامیه. مثل همین که الان من شاید جز تنها میتونم بگم تنها ایرانیانی باشم یا
دو اقلیتی از ایرانیان باشم که هیچ وقت وارد بحث اعتصابات و بازار نشدن، چون بازار اون بازار نیستش که ما فهم کنم، بازار سنتی، همشون خائنن، همشون اصول خورن، همشون وابسته به جمهوری اسلامی ان، کارمنداشون هم همه وابسته شدن، چون کارمند میگه من وقتی اگه تعطیل بکنم، اگه نرم سر کار، حقوق ندارم، پس میرم سر کار. بنابراین نه من وارد بازی کارگران میشم، نه وارد بازی معلمین میشم، نه اساتید دانشگاه میشم، نه غیره و زاله. چشم امید من به جوانای اون مملکت، جوانایی که زیر 40 سالن، که اونا تکلیف مملکت روشن کنن که این کارم خواهم کرد. اگر کارمندا، اگر کارگران توسط صندوق‌های مالی که احتمالاً درست خواهد شد وضعیت مالیشون خوب بشه و بدونن اگه یه ما دو ما سر کار نمیرن حداقل حقوقشون رو گرفتن، بله میشه روشون حساب کرد، بیان توی خیابونا. بحث برلین هم خب دیگه مشخص شد، بچهای میانپرست اونجا پوزه همشون رو زدن. راجع به این زنکه بی سواد زر و رخشور، کی این به خودش میگه سیما رخشور بوده، نمیدونم چی کاره بوده اینا، نه که حالا به رخشور توهین بشه، ولی به هر حال دیگه تعارف که نداریم که، معلومه چه ناکجا آبادی آورده اینا، همه مامورن اینو با چند از لباس و مای 7-8000 دلار خریدنش، نه اینا همشون تو سایر طبیلهایی که به خودشون میگن رسانه‌های فارسی زبان، همشون همینن، همشون خریدن. من و تو رو نگاه کنید دیگه، همه با ریش نشستن، کراواتم نمیزنن، خودی با اینا چجوری ثابت کنن نوکرن؟ ممنونم از زمانی که دادین. پاینده ایران جاوید رضاشاه دوم، پهلویسم خاری در چشم انگلیس. این واقعا فراموش نشه. ممنون، زنده باشید، ممنونتون. ببینید دوستان عزیز، یه مقطعی این مسئله رو براتون باز کنم که ما قبلا هم من و آقای احمدی عزیز در این مورد صحبت کردیم. شما افرادی رو تا چند وقت آینده به وضوح میبینید، از من آقای احمدی دیگر بزرگان، جالبتر بگن جاوید شاه. منطق زمان برای اونا مهمه که به این طیف شماها مجبورن بیان بچسبن، وگرنه ما عقبه هر کسی رو مردم تعیین میکنن، میشناسن، دروغی نیست. مهران مدیری رو اگر مثلا یه پستی ازش میذاریم، منوط بر اینه که گذشتش رو یادتون نره، یا آقای ایکس یا ایگری. کما اینکه توی این مدت هم جناب آقای احمدی خیلی رو داشتیم، برگشتن، صحبت‌های دیگر زدن، تغییر رنگ چهره عوض کردن، ولی که ما باید مواظب باشیم. این نیست که سریعا هر کی اومد گولشو بخوریم، شاید دامی دیگر است. بله، نه در باز همه میتونید بیاید، همین فردا همین فوتبالیست کریمی هم شاید فردا بیاد بگه جاوید شو. در باز ما در رو نبستیم. در میهن پرستان همیشه در رو باز گذاشتن به روی حتی دشمنان پهلوی. ما میگیم آقا دشمن پهلوی هستید، ولی دشمن جمهوری اسلامی هم باش، بفهمه بیاد داخل، اشکالی نداره. اما اگه تو با نیت دشمنی پهلوی بخوای بیای اونجا، بعد بخوای دست به کارهای دیگه بزنی، مثل همین ریشکی که الان تازگی پیدا شده، نه تو دهنت هم میزنی، خیلی راحت، حالا هر کی میخوای باش. درود بر شما، درود بر آقای رضا احمدی استاد گرامی، خدا به شما. اگر در ایران هستید تصویر نشونتون بشم بفرمایید. من عضو سازمان نگهبان ایران جاوید، اینجا جا داره از جاوید نام آقای آیدین خوشبنیان یادی کنیم که چند هفته پیش عمرشون رو داد به آسمان پر کشید. بعد جالب بود آقای رضا احمدی استاد بنده حرف جالبی زد، اینکه آغوش پدر همیشه بازه، هر کس میتونه بیاد، ما میپذیریمش، و کسایی هستن که به اشتباهشون پی میبرن اشکال نداره، برگردیم بیاید، ما همیشه میگیم اینه، برای توبه کردن همیشه هستش، بیاید که اون کشور رو همه باید در دست هم دیگه بتونن اون رو آباد بکنن. این خرابی که 40 و چند سال به جا گذاشتنه، باید دست به دست هم دیگه بتونن اینجا رو آباد کنن. بعد اینکه یه مسئله دیگه هم بود در رابطه با سیاسی بودن، آدمای سیاسی با سیاست بزرگ شدنه. این نیستش که من الان بلند شم تو این بعد از این اتفاقات بیام تو این اعتراضات یه پرچم بگیرم دستم و شعارهای بالا پایین بگم. خیلی پیچیده است، باید خیلی هوشیار باشید در رابطه. اساتید بنده نمیگم، برای عزیزانی هستن که توی لاوه من درس پرس میدم کنار آقای احمدی. نه خواهش میکنم، خواهش میکنم. بعد من پیج منم آقای احمدی زدن، بازگشته بود که 5 سال پیش استارت خورد، تقریبا 6 سال پیش بعد از چندین سال زده شد. بعد مهم نیست، مهم اینه که من پیج خصوصی خودم باز کردم و چیزی ندارم، هستم اینجا و اینکه همه بدونن که من بودم
و سینه سپر میکنم برای کشورم. با اینکه شرایط بدنی من اصلا جالب نیست، من همونی هستم که با کارت شور بهندیرت اویس وایس 100% اومدم توی تظاهرات، ایستادم جلوی درب اون سفارت ننگین جمهوری اسلامی، آبان خونین رو فریاد زدم به خاطری که اونا برادر و خواهر من بودن که توی ماشر به تیربار بسته شدن. و این خیلی مهمه که بدونن که سیاست باید باش بزرگ بشی، باید تغییر کنید، هر چیزی رو استوری نکنید، هر چیزی رو پخش نکنید، روش یه کمی تفکر ندارید که منو بپذیرید. ما کلا 7 دقیقه دیگه داریم، این هفته دوستی دیگه هم بالا هست، جناب احمدی میدونم خیلی کار دارن. ما نه من یک ساعت دیگه در خدمتتونم، خواهش میکنم. من یک ساعت بفرمایید، من 7 دقیقه رو با این دو تا عزیز ردیف میکنم، ساعت بعدی هم هستیم در خدمتتون. بفرمایید. بله، داشتم میگفتم بهتون در رابطه با همین سیاسی بودم، من خیلی شاید خردسال بودم زمانی که توی مدرسه با این کارتونا یه سری رساله ها آوردن، کتاب ها آوردن توی مدرسه، تازه شاید اول راهنمایی رفته بودم و بعد گفتم اینا چی هن؟ من خیلی بچه پیشفعالی بودم و شلوغ بودم، گفتن اینا رساله هن. رساله کیه؟ گفتن رساله خمینیه. من با اجازتون اون کتابخونه اون نمازخونه رو با اون رساله 1500 رساله رو با هم فرستادم تو هوا. مال الان هم نیست، مال 25 سال 30 سال پیشه. و این بزرگ شدنه، یعنی من اصلا نه کسی بودم نه چیزی، این بزرگ شدن تو این آناتومی بدن آدمه، بخاطر که منم با این بزرگ شدم. به هر حال سپاس از شما، خیلی ممنون. اجازه بفرمایید بچه‌ها ایرانم گفتگو کنم. خوشحال شدم باهاتون گفتگو کردم. موفق باشید، مواظب خودتونم باشید. مرسی. زنده باشید، قربون شما، خیلی ممنونم. دوست عزیز شما بفرمایید، قربونت برم. ما 4 دقیقه فرصت داریم، بفرمایید. دوست عزیز در ایران بفرمایید. عزیز من صدای من رو دارید؟ صدا میبینید که جناب آقای احمدی ایشون فکر کنم صدای ما رو ندارن. آقای عزیز، دوست عزیز، صدای من رو داری؟ خب زمان داره میگذره جناب آقای احمدی و ما 3 دقیقه در این لایو هستیم. اگر پیامی دیگه دارید بفرمایید که بریم لایو بعدی. من در خدمتتون هستم، عرض کنم تا بیام و یک ساعت، من یک ساعت دیگه هم چشم در خدمتتون هستم. تو خیلی هم خوب شد به خاطر اینکه من باید همین الان سری تلفن می‌زدم به دوستان بگم، مهم نیست، من یک ساعت دیگه چشم. با کمال میل در خدمتتون هستم که با بچه‌ها گفتگو داشته باشیم و بعدم از حضورتون مرخص بشیم. سپاسگزارم. میریم پایین، برمیگردیم در خدمت شما نازنینان. خواهش می‌کنم. جاوید شو. خب بچه‌های عزیز، سعی کنید جناب آقای احمدی میاد سوال شما سوالاتتون رو بکنید. دوستان عزیز ترسی هم نداره، شما سوالتو میکنی پاسختو میگی. دوستان داستانم تعریف نمیکنم، حال من خوبه، حال آقای احمدی خوبه، حال هممون خوبه، برای این موضوع نشستیم اینجا. فردا روز بزرگی است در ایران مثل روزهای گذشته، منتها با این حسب که تولد ابرمرد تاریخ ما شاهنشاه آریامهر است و با قدرت تمام میخواهیم جنگی رو به پایان برسونیم که در چاه جمکران همه آخوندها رو خلاصه کنیم. و از همتون سپاسگزارم. بریم و از حضور گرم شما مرخص میشیم و دقایقی دیگر رو در خدمت شما عزیزان در لایو بعدی خواهیم بود. مرسی از همتون، سپاسگزارم. میریم پایین، برمیگردیم، در خدمتون خواهیم بود. جاوید شد.